که الان شما اومدی دست زدی رویش هم بیس کارمونه تو هم ابتدایی. واقعا توی مقطع ابتدایی داریم میلنگیم. واقعا ما دانش آموزی داریم که الان مثلا توی سوم دبیرستان جدول ضرب بلد نیست. یعنی که روش کار نشده. یعنی واقعا تو همون مقطع ابتدایمون این مشکل هستش. اینجا مدرسه دبستان 8 شهریور پیرسهراب هستش. تو مقطع ابتدایی 204 نفر دانش آموز دارند و هلوش 36 نفر هم پیش دبستانی. با توجه به شرایط فیزیکی کلاس و اینکه تراکم دانش آموزان هم خیلی بالاست، واقعا نیاز به فضای بیشتری داریم، امکانات بیشتری داریم برای آموزش بهتر. و اینکه امروز یک تیمی اومدن اینجا، خانم دکتر شرطاش و یک دوره کارگاهی به اصطلاح برای همکارانمون، آموزگار مخصوصا پای اول و پای دیگه دارن برگزار میکنن. انگور، سیب، لیمو. به من سیب رو نشون بده. کدوم یکی از اینا سیبه؟ نشونم بده. خانم ماجدیان و خانم زمانیان از ابتدا که مثلا تو چابهار برشون ارتباط برقرار کردیم، از اونجا تشریف آوردن، زحمت کشیدن بنده خدا. اما این هزینه بالغ بر 600 میلیون تومان مثلا برای این مدرسه اینجا خرج کردن، ولی به خیر و برکت این خیرین محترم که تشریف آوردن، به امید خدا ما این مدرسه رو برای ما اهدا کردن و الان دانش آموزان به نحو احسن دارن راند درسشون رو ادامه میدن. سه بعد سه صداشو بگو. این گره مثل این گره است. خب حالا اینو میذاریم اینجا، این مثل این. خب بعد اینو اینجوری میکشیم. زمانی که ما کوچیک بودیم میگفتن یه بعضیا نابغه‌ن از تو شکم مادرشون، بعضیا غیر نابغه. الان صحبت سر اینه که ما میتونیم نسل‌های آینده رو خلاق پرورش بدیم.